برای ما دهه 60 که بچه های جنگ بودیم و دفاع مقدس، شاخ غول بزرگ کنکور رو شکسته بودیم. فراز برتر مدرسین پیش دبستانی. به نام خدا. دوستان عزیز سلام. به کانال نور پنهان خوش اومدید. این بار هم با یک مقاله بسیار زیبا و آموزنده با نویسندگی خانم آمنه نیافرد و خانم راحله عطارد در خدمت شما هستیم. امیدوارم که از شنیدنش لذت ببرید. حتما تا انتهای این ویدیو همراه ما باشید. داستان زندگی شاد زیستن. قصه ما از یک درد مشترک شروع شد. درد مشترک همه هم نسلی هایمان، همه بچه های دهه 60. بچه های دهه 60 که بچه های دفتر و کتاب های قدیمی بودند. دفتر کتاب های کوپونی که پشت همشون نوشته شده بود تعلیم و تعلم عبادت است. برای ما دهه 60 که بچه های جنگ بودیم و دفاع مقدس، کلمه عبادت مقدس بود و قداست تو نسل ما یعنی یک حرف، یک روش، یک کلام ولا غیر. جای حرفی نبود. تعلیم و تعلمی که زیر چتر آموزش بود و پرورش. ماها بزرگ شدیم، مادر شدیم، پدر شدیم، کم کم نانآور خونه شدیم و هر کدام یه جای سکان کشتی ایران رو به دست گرفتیم. کارها پیش میرفت. هممون دانشگاه رفته بودیم و به اصطلاح بلد کار. اما نمیدونم چرا کارها کیفیت نداشت. یه جای کارها میلنگید. هممون اینو تو خلوت خودمون میدونستیم. توی کار فهمیده بودیم که ماها آموزش دیدیم، اما پرورش همون در حد یک لغت بالا سر در اداره ها مونده بود. هم پرورش جسمیمون هم پرورش روحیمون در کنار آموزش یه جایی از ذهنمون پرورش کامل پیدا نکرده بود. به مشکل که برمیخوردیم ذهنمون قدرت درست حل مسئله رو نداشت. یا شونه خالی میکردیم و بیخیال رد میشدیم، میگفتیم اصلا به ما چه، کار خودش پیش میره، یا انگشت اتهام رو به سمت دیگری میگرفتیم. تو تکروی ها خوب بودیم، اما کار که به همکاری میرسید و تعامل با دیگری رنگ میباختیم. نسلی شده بودیم همه دکتر و مهندس، اما تک بودیم. اما آخه مملکت تازه روپا شده بود، هر کس یه شغل داشت، باید انجامش میداد. وقت پرسیدن و تأمل تو این موارد نبود. شاخ غول بزرگ کنکور رو شکسته بودیم. حالا وقت کیفور شدن بود، نه اینجور سوالا. روزها گذشت و بچه هامون جلوی چشمامون قد کشیدن. حالا دیگه قصه اونا بود. آدم شاید از خودش بگذره، اما از بچهش نمیگذره. این بود که آستین بالا زدیم. از همین بچه های دهه 60 نشستیم دور هم و به این نتیجه رسیدیم که آموزش که تا ته خط رو پیش رفته. ما میتوانیم برای پرورش بچه های ما چکار کنیم. مهد کودک های بالا شهر ارتفاع موکت ها رو زیاد کردن و پایه های صندلی بچه ها رو کوتاه‌تر کردن و رنگی. اما اینها مسکن بود و گذرا. بیشتر شاید شبیه یک شو تبلیغاتی بودن تا خدمات واقعی آموزش. کار باید از اساس درست می شد. باید از پایه کار می کردیم. رفتیم سراغ بچه های 3 تا 7 سال. همون موقع که مزرعه وجودشون آماده پاشیدن بذر است. به قول حضرت امیر، فرزندت در 7 سال اول همانند ریحان و گل خوشبوی تو است. ریحان در عین لطافت و طراوت و خوشبویی برای پدر مادر نیاز به مواظبت و مراقبت دارد. در احادیثی هم نیز آمده است که کودک را در این 7 سال اول کاملا آزاد بگذارید که بازی کنند تا از نظر جسمی و روانی به رشد لازم برسند. ما بچه‌های زبان هم یه مثل داریم. Aristotle said, give me a child until he is 7 and I will show you the man. به من یه پسر بچه 7 ساله رو نشون بده تا بهت بگم تا 70 سالگی چطور مردیه. رفتیم اروپا، مدرسه و مهدهایشان را دیدیم. مهدهای بالاشهر و پایینشهر و شمال و جنوب و شرق و غرب رو دیدیم. کتاب‌های بروز ایران و آمریکا و اروپا و آسیا رو جمع کردیم. باید هدفمون رو پخته می‌کردیم تا به یه خط فکری واحد می‌رسیم. هدف ما آموزش مهارت زندگی کردن به بچه هاست و حتی قدممون رو یه پله بالاتر گذاشتیم. مهارت لذت بردن از زندگی. نه روزمرگی و نه روزمرگی، بلکه لذت بردن از زندگی.
به این فکر کردیم که یک انسان برای اینکه شاد زندگی کند باید چه مهارت‌هایی داشته باشه. مهارت زبان یا گفتگو، اینکه بتونیم درست حرف بزنیم. مهارت‌های ذهنی، آگاهی از ذهن خودآگاه و ناخودآگاه. قوه استدلال، قدرت اراده، قوه حافظه، قوه درک، قدرت تخیل، قوه شهود. مهارت‌های حرکتی، تنبلی و تنپروری مانع شادی آدم‌ها میشد. مهارت‌های اجتماعی، اینکه آدم‌ها بتونن با هم همکاری کنن. وسط زمین بازی توپو به هم پاس بدهند برای رسیدن به یک نتیجه مطلوب واسه کل جامعه. اینکه آدم‌ها به حرفای هم، اعتقادات هم، به تفاوت‌ها احترام بگذارن. آخ که دنیا چه بهشتی میشد. مهارت‌های مذهبی، آدم‌ها باید به ذات خودشون برگردن. قرآن‌ها از سر تاقچه‌ها باید پایین می‌اومد. جاری میشد در دل زندگی‌های من. مهارت‌های ریاضی یا شاید فضایی، اینکه منطق داشته باشیم. دو تایمان 4 تا بشود. باید که جای خودمان را در این دنیا بدانیم کجای این دنیا ایستادیم و در نهایت به قول انگلیسی‌ها last but not the least. مهارت فکر کردن پایی یا بیس که به درد بچه‌های 3 تا 7 سال می‌خورد و بذری است که می‌کاریم تا بچه‌های امروز و آدم بزرگ‌های بعدی آماده مهارت‌های فکری بالاتر بشوند. Problem solving، قدرت حل مسئله. حالا باید فکر می‌کردیم که چطور این همه اهداف قلمبه سلمبه دنیای آینده بچه‌هایمان بشود بازی‌ها و لقمه‌های کوچک قابل هضم خوشمزه واسه بچه‌های 3 تا 7 سال الانه. و این شد که قصه ما شروع شد. از آنجا که عدد 7 همیشه در فرهنگ و آیین اسلامی ایران عدد مقدسی به شمار می آمده، در طی سالهای اخیر تلاش در برداشتن قدم‌های بزرگ در حوزه تدریس زبان انگلیسی زبان آموزان 2 تا 7 سال داشته، سعی کرده که این مقاله به 7 راز برتر آموزش به کودکان که نتیجه تحقیق و تجربه کار این مؤسسه در طول این سالها است، اشاره کند. 7 راز برتر مدرسین پیش دبستانی. حتما به عنوان یک مادر تجربه کلنجار رفتن 10 دقیقه‌ای برای پوشاندن لباس کودک 3 ساله تان را دارید. اما چه می شود که مربی مهد در حالی که با 10 تا از این کودکان 3 ساله یکجا و در یک کلاس سر و کار دارند و در کمتر از 3 دقیقه همه لباس ها پوشیده جلوی در آماده رفتن به زمین بازی‌اند. به راستی راز آن چیست؟ شاید باید باور کرد که علت به درد بخور فقط مربی بودن آنهاست. البته مسلماً این تنها دلیل نیست. مدرسین مدها از تمام ترفندها که تجربه سالیان کار کردن با کودکانی در این سن است، در آموزش به کودکان به کار میگیرند تا کلاسی مفید داشته باشند و از طرفی محیط کاری را برای خود لذت بخشتر کنند. راز اول، پیش دبستانی ها. بگذارید شما را در یک موقعیت قرار بدم. شما فرزند خردسال خود را به پارک میبرید. پس از 1 ساعت اتمام وقت بازی و وقت برگشتن به منزل میرسد. چند بار او را باید صدا بزنید تا شاید او دست از تاب بازی و سرسره سواری و چرخ و فلک بردارد. اما همین کودک زمانی که با 10 کودک دیگر در یک کلاس است و معلم اعلام میکند زمان بازی تمام است و باید به کلاس برگردیم، سریعا در یک صف میایستد و به کلاس برمیگردد. چرا؟ توضیح ساده است. باربار اف، مدیر مدرسه هانوفر که تجربه 20 ساله دارد، عقیده دارد وقتی ما مدرسین چیزی را اعلام می‌کنیم دقیقاً منظورمان همان است. او می‌گوید مادران زیادی داریم که فرزندانشان را برای بازگشت به خانه صدا می‌زنند، اما فرزندان روی خود را برمیگردانند و در همین میان مادران صحبت خود را با مادران دیگر ادامه می‌دهند. بنابراین راز اول موفقیت در رفتار با کودکان پیش دبستانی این است که هر آنچه را که میگویید دقیقاً انجام دهید. در غیر این صورت کودکان میفهمند که مجبور به اطاعت دقیق از تمام چیزی را که میگویید نیستند. برای اینکه کودکان پیش دبستانی را مجبور به پاسخ دادن به دستورات خود کنید، میتوانید از راهکارهای همچون اعلام کردن یا تذکر دادن استفاده کنید. مثلا بگویید تا 5 دقیقه دیگر باید به کلاس برگردید، یا مثلا از نشانه همچون شمردن استفاده کنید. مثلا بگویید تا 30 میشمارم و بعد از آن میخوام اسباب بازی رو روی زمین نبینم. راز دوم،
بچه‌ها توانایی کار کردن با اشیای همچون قیچی و قلم را خیلی زودتر از آن که فکرش را می‌کنید دارند. برای توسعه مهارت‌های فیزیکی اغلب والدین قیچی و کاغذ و قلم مناسب آنها را در اختیارشان قرار می‌دهند. اما باید بدانیم که اگر تمرین و فعالیت مناسبی برای استفاده این اشیا به کودکانمان ندهیم، فقط آنان را از خودشان ناامید می‌کنیم. باید در ابتدا با آنها آموزش فعالیت‌های همچون برداشتن و بلند کردن ظروف سنگین و صاف و مرتب کردن تخت، بازی و خاک خمیر، قیچی کردن کاغذ و پارچه‌های کوچک را بدهیم. و باید بدانیم مهم نیست که چطور قیچی می‌کنند. برای ما فقط مهم این است که ماهیچه، دست و بدن بچه‌ها را به روش درستی به حرکت بیاندازیم تا بتوانیم مهارت‌های حرکتی را در آنها توسعه دهیم. و یا اگر کودک شما علاقه استفاده از خودکار و کاغذ دارد، در ابتدا به او کاغذ و قلم و طریقه درست گرفتن قلم در دست و سراندن آن بر روی کاغذ را آموزش دهید. راز سوم، ساختار و روان در عوامل کلیدی برای متمایل کردن آسان کودکان به یک چرت کوتاه و لذت بخش عصرانه. واقعا عجیب است که وادار کردن کودک در منزل به داشتن یک چرت کوتاه نیمروزی در تخت دوست داشتنیش کاری مثلا سخت و غیر ممکن است، و این در حالی است که همان کودک با 10 کودک دیگر به راحتی در کلاس و فقط با مرور 1 ماه ساده به خواب می رود. راز آن چیست؟ وقتی بچه‌ها در گروهی قرار می‌گیرند که مانند خودشان مجبور به انجام کاری هستند، اطاعت و پیروی برای آنها ساده‌تر می‌شود. و نکته مهم دیگر این است که سعی کنید از فعالیت‌های تکراری و نه چندان جذاب، چرا که نمی‌خواهیم فعالیت هوش و حواس کودک را ببرد. قبل از خواب استفاده کنید. فعالیت‌ها عواملی همچون یک ساخت مشخص، موزیک مشخص، جای خواب مشخص و غیره. راز چهارم، اینکه چطور چیزی را که میگویید همان اندازه که چه میگویید مهم است. همیشه هدف جلب و جذب توجه کودکان پیش‌دبستانی را دارید. صدایتان را بالا نبرید. بچه‌ها به صدای شما اهمیتی نمیدهند. وقتی مطلبی را برای بچه‌ها میخوانید و آنها گوش نمیدهند، شروع به خواندن به صورت آواز کنید. نتیجه این که آنها سریعا به شما گوش میدهند. سعی کنید از تاکتیک‌های کلامی متناوبی همچون پچ کردن، صداهایی با تون و لحن‌های متفاوت و حتی لب زدن کلمات برای جلب توجه کودکان استفاده کنید. راز پنجم، کودکان دوست دارند که خودشان لباسشان را بپوشند. اکثر کودکان احساس اعتماد به نفس، استقلال و موفقیت را دوست دارند که لباس پوشیدن به تنهایی همه این احساس را به آنها می‌دهد. و این وظیفه ماست که با خرید لباس‌های راحتی همچون پیراهن بدون دکمه و با شلوار حتی بدون زیب این احساس را به آنها بدهید. راز ششم، رعایت نوبت و سهیم بودن نباید برای کودکان ناراحت کننده باشد. شما به عنوان یک بزرگسال می‌دانید که گاهی مجبورید صف بایستید و تا زمانی که کسی از شما جلوتر نرود به راحتی این موضوع را قبول می‌کنید و در صف می‌ایستید. کودکان هم همین حس راحتی را در رعایت دوست و سهیم بودن تا زمانی دارند که حس کنند حق رعایت شده و دیده می‌شوند. مثلا زمانی که کودکان بر سر یک اسباب بازی محبوب دعوا می‌کنند و به گریه می‌افتند، این وظیفه ماست که با آنها صحبت کنیم و مثلا بگوییم بگذار ابتدا حرفای کسی را که گریه می‌کند بشنوم و بعد حرفای تو. یا اگر این روش کار نکرد، باید به این فرایند به اشتراک گذاشتن یک فرم و برنامه خاص بدهیم. مثلا برای استفاده از اسباب بازی‌های محبوب و یا شرکت در یک فعالیت‌های خاص و محبوب کودکان زمان بندی کنیم. راز هفتم، بازی کردن ممکن است تمام آموزش‌های مورد نیاز کودک پیش‌دبستانی شما باشد. اگر کودک پیش‌دبستانی شما از کلاس به خانه برگردد و بگوید امروز خیلی خوش گذشت، ما یک بازی کردیم، این یعنی که یادگیری اتفاق افتاده است. حتی اگر می‌خواهید که فرایند یادگیری در منزل هم ادامه داشته باشد، بهتر است آن را در قالب یک بازی انجام دهید. مثلا بازی معروف پروژه سوادآموزی که در آن ما از کودکان می‌خواهیم که در منزل از تمام چیزهایی که با یک حرف خاص شروع می‌شوند عکس بگیرند و آنها را در یک کتاب به صورت گروهی قرار دهند. مثلا حرف بی می‌تواند عکس بایسیکل، بوک، بنانا و مانند آن باشد. و به این ترتیب در طول ترم کودکان به تدریج به یک کتاب دیکشنری تصویری میرسند.
و در انتها به یاد داشته باشیم که همه این راهکارهای آموزشی تنها به یک دلیل موفقیت آمیز خواهند بود و آن این است که هر کودک کلید راز خود را نیز همراه داشته باشد، رازی با عنوان عشق بدون قید شرطی که در خانه در انتظار اوست. دوستان عزیز، سپاسگزاریم که تا انتهای این ویدیو همراه ما بودید. حتما تو قسمت کامنت برای ما بنویسید که نظر شما در مورد رازهای شاد زیستن چیه. راستی اگر برای اولین باره که از کانال ما دیدن میکنید و از این ویدیو هم خوشتون اومد، خوشحال میشیم که کانال ما رو سابسکرایب کنید، لایک بزنید و زنگوله رو هم فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما مطلع میشید. خوشحال میشیم که کانال ما رو به دوستانتون هم معرفی کنید. تا ویدیوهای بعدی شاد باشید.